لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا فهم ولا آنچه که در آیات گذشته خواندیم و همچنین آیاتی که تلاوت گردید اینها همه درباره جریان حدیبیه هست و اصحاب و یارانی که با رسول الله صلی الله علیه و سلم در محل شمسیه یا حدیبیه زیر درخت بیعت کردن با رسول الله. بیعتشان بر جهاد بود، بیعتشان بر انتقام بود. شایعه‌ای که خود مشرکان این شایعه را انداختند و درست کردند، این شایعه به نفع تمام شد. اون شایعه این بود که عثمان رضی الله تعالی عنه به دست مشرکان شهید شده. مسلمانان با این خبر و با این شایعه احساساتی شدند و کاملا مصمم شدند بر اینکه لذا با آن حضرت صلی الله علیه وسلم بیعت کردند و این بیعت که این بیعت در واقع بیعت بر خون بود که جان بدند، خون بدند و نگذارند که خون حضرت عثمان پایمال بشه، ضایع بشه. این بیعت در واقع در دل مشرکان رعب ایجاد کرد، وحشت ایجاد کرد و آنها ترسیدند. به همین دلیل بود که زمینه بعدی صلح و قرارداد و عهدنامه فراهم شد. در آیات گذشته از رکوع گذشته شما خواندید ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله. آنانی که با شما بیعت میکنند در واقع این بیعت با خداوند عزوجل است. بیعت با رسول الله بیعت با خداوند است و بیعت با خداوند رضایت خداوند را به دنبال دارد. اینجا خدای عزوجل اعلام رضایت می فرماید از این گروهی، از این جماعتی که زیر اون درخت با آن حضرت صلی الله علیه و سلم بیعت فرمودند. لقد رضی الله، یک نکته و یک قانونی که به زبان عربی هست خدمت شما عرض بکنم، اون اینه که وقتی که یه جمله را میخواهند
با تأکید بیان بفرمایند، لام هم که لام تأکید است بر اون جمله میاد و گاهی با قد ذکر می شود که قد برای تحقیق است. و وقتی که تأکید بر تأکید باشد، بسیاری این را به معنای سوگند و به معنای قسم ترجمه می کنند. لذا ترجمه لقد رضی الله میشه سوگند به ذات خدا، قسم به خدا. گویا خداوند عزوجل به ذات خودش و به جلال خودش سوگند یاد میکنه که من راضی هستم. این سوگند الهی یا تأکید الهی معنادار هست. خدای عزوجل، خدایی که عالم الغیب هست، درباره آینده میداند و خدای تعالی میدانه که در آینده کسانی بر علیه آن اصحاب آن حضرت لب به گستاخی میگشایند، بیادبی میکنند. لذا خدای عزوجل این سوگند را که یاد میکند و اعلام رضایت میکند، در واقع جواب همه یاوه‌گویان داده میشه. وقتی که خدا راضی هست و در این کلمات رضایت که خداوند اینجا بیان میفرماید، علتها را شما بررسی بفرمایید. به چه علتی خدا راضی هست؟ اول این علت بیان میشه که خداوند بیعت اونها را مشاهده کردن و بر اساس اون بیعت، به خاطر اون بیعت اعلام رضایت کردن. و بعد از بیعت خداوند از احوال قلبی اونها سخن میگوید، صحبت میفرماید که خدا میدوند در درون اون قلبها چه انگیزه‌ای وجود دارد، چه عشقی وجود دارد، چه احساسی وجود دارد. معلوم میشه که اون انگیزه الهی هست، اون عشق برای خدا هست، نه اونطوری که بسیاری از مغرضان میگویند همه اینها برای دنیا بود، برای غنیمت بود، برای مال بود. اینجا چه غنیمتی هست؟ لذا خدای عزوجل اعلام رضایت میفرماید از این جمع. لقد رضی الله عن المؤمنین. البته به تحقیق خدا راضی شد از مؤمنین. اذ یبایعون، که این سبب رضا هست، این علت رضا هست، چون که آنها بیعت میکنن با شما تحت شجرت، زیر درخت. خب انگیزه بیعت چیه؟ علت بیعت چیه؟ فعلم ما فی قلوبهم. خداوند تعالی میداند آنچه که در دلهایشون هست. خدا از اسرار دلهای اونها و قلبهای اونها باخبر است. به این خاطر خدای تعالی اعلام رضایت میکند. در دلشون چی هست؟ در آیات دیگر خدای تعالی بیان فرموده که در دل اونها ایمان است، در دل اونها عشق به خدا هست. ولکن الله، در همین سوره بعد هست، ولکن الله حبب الیکم الایمان و زینه فی قلوبکم و کره الیکم الکفر والفسوق والعصیان. خداوند در دلهای شما محبت ایمان را جای داد. محبوب دل شما ایمان هست. و زینه فی قلوبکم، اون ایمان را در دل شما آراسته فرمود. زیباترین چیز از نظر این قلب ها است. و کره الیکم الکفر والفسوق والعصیان، مکروه ترین چیز، مبغوض ترین چیز، ناپسندترین چیز از نظر دلهای صحابه کفر و فسق و نافرمانی خداست. پس خدا میدوند که در این دلها اطاعت خدا موج میزند، ایمان به خدا موج میزند، تقوا و خدا ترسی هست.
وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها. در همین سوره هست که خداوند اونها را ملزم فرمود به کلمه تقوا، یعنی تقوا در دلهاشون هست. و کانوا احق بها، این جماعت، این گروه حقدارترین افراد نسبت به تقوا هستند و اهلها، و اهل تقوا هستند، سزاوار تقوا هستند. پس صحابه به این خاطر محبوب خدا هستند که خدای عزوجل از اونها اعلام رضایت میفرماید. چنان دلی دارن که در دل بغیر از ایمان و تقوا و خدا ترسی چیزی دیگه وجود ندارد. این صحابه‌ای که در بیعت الرضوان بودن، در این بیعت که اعلام رضایت شده، قبلا خدمت شما عرض کردم 1400 نفر و یا 1500 نفر. تا سال 6 هجری هرچی که ایمان آورده بودند همه بودند. مهاجرین بودند، انصار بودند، عشره مبشره، خلفای راشدین، ابوبکر، عمر، عثمان، علی، طلحه، زبیر، سعد، سعید، عبدالرحمن بن عوف، ابو عبیده بن جراح، اینا همه بودند. تاریخ اگر بر علیه اینها ایراد میگیرد، خورده میگیرد، تاریخ در مقابل قرآن ارزشی ندارد، اعتباری ندارد. تاریخ را انسانها نوشتند، انسانهایی که دلشون پر از حب و بغض هست. نباید تاریخ درباره صحابه برای ما ملاک باشد. نباید ما عقیده خودمون را از تاریخ بگیریم. ما مسلمانان همونجا دوچار لغزش و اشتباه شدیم که عقایدمون را بر اساس تاریخ تنظیم میکنیم. وقتی که ما قرآن را داریم چه نیازی به تاریخ داریم؟ وقتی که قرآن همه چیز را بیان فرموده، کلام الهی، کلام وحی، کلامی که تا قیامت محفوظ است، خدا وعده فرموده که این کلام محفوظ است. وقتی که در این کلام اعتقاد و ایمان وجود دارد که انسان نسبت به صحابه و چه اعتقادی داشته باشد، چه باوری داشته باشد، خدای عزوجل وقتی که اعلام کرده من نیازی ندارم که به تاریخ مراجعه کنم. تاریخ را انسانهایی نوشتند که در دورهای بعدی آمدند، پر از حب و بغض بودند، به خاطر خوشرخصی جلوی این خلیفه و اون خلیفه می نوشتند خلفای بعدی که آمدند، خلفای عباسی، خلفای اموی. لذا هرچی که اون خلفا دوست داشتند همون می نوشتند. تاریخ چطور می تواند برای ما ملاک باشد؟ پس به این خاطر ما روی صحابه حساسیت داریم که قرآن سراپا از اینها تعریف کرده. تمام قرآن مدح صحابه هست، تعریف صحابه هست. در همین سوره ببینید، در سوره بعد ببینید، سوره های دیگه ببینید. اولئک هم الراشدون، اولئک الذین امتحن الله قلوبهم للتقوى، اولئک حزب الله، اولئک هم الصادقون رضی الله عنهم و رضوا عنه. اینا تمام درباره صحابه هست. قرآن وقتی که چنان با تأکید و با این حساسیت از اونها تعریف می کند، ما چرا اونها را انتقاد بکنیم؟ ما چرا دنبال یک روایت تاریخی باشیم که در فلان زمان فلان فرد چنین گفت؟ نه، برای ما قول افراد ملاک نیست، برای ما قول الله و کلام الله ملاک است. ببینید الله تعالی می فرماید من از اینها راضی هستم، الله از اینها راضی هست. اذ یبایعونک تحت الشجره. عرض کردم اینها تمام صحابه، قاطبه صحابه که معروف و مشهور هستند، بسیاری از اونهایی که مردم از اونها انتقاد میکنند همه اینها بودند، کسی غایب نبود. الله میفرماید اذ یبایعونک تحت الشجره، زمانی که اینها بیعت کردند یا چون که اینها بیعت کردند با شما زیر درخت، فعلم ما فی قلوبهم، الله تعالی میداند آنچه که در دلهایشون هست. در روایتی هست، این روایت در صحیح مسلم هست،
رسول الله صلی الله علیه وسلم درباره همین افراد فرمود. قال رسول الله صلی الله علیه وسلم لا يدخل النار ان شاء الله من اصحاب الشجرة احد من الذين بايعوا تحتها. در وارد جهنم نمیشه کسانی که از اصحاب الشجره هستند. کسی از اونها کسانی که بیعت کردن با رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. در تفاسیر نوشته فقط یک نفر منافق بود، یک نفر. الان خیلی هستن که بگن از همه اگر خدا راضی هست پس اون منافق که همراه بود از اونم راضی. یک نفر منافق به نام جد بود. وقتی که آن حضرت صدا زد که بیایید بیعت میکنین، او یکی شترش را سوار شد و رفت، او نیامد برای بیعت، پس با او بیعتی هم انجام نگرفت. فعلم ما فی قلوبهم، الله میدانست آنچه که در دلهایشون بود. فانزل السکینه علیهم، خداوند نازل فرمود سکینه را بر آنان. این ثمره اخلاص است. سکینه و آرامش را الله تعالی بر اونها نازل فرمود. و اثابهم فتحا قریبا، و به اونها عطا فرمود فتح و پیروزی و موفقیتی که قریب هست، به همین نزدیکی ها هست. خدمت شما عرض کردم که سال 6 هجری ماه ذی‌قعده بود که این اتفاق افتاد، جریان حدیبیه. در 2 ماه بعد از آن در اول سال 7 خیبر فتح شد. و اثابهم فتحا قریبا، اشاره به فتح خیبر است. خداوند فتح نزدیکی داد. خداوند عزوجل به یاران رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، صحابه و پروانه های شمع نبوت چندین پاداش داد. بعضی از پاداش ها نقد در همین دنیا. فوراً بعد از این جریان خیبر و غنایم بیشمار خیبر، چنان خدا در خیبر به اونها داد که بعد از وضعیت صحابه نسبت به قبل از آن برای همیشه خوب شد. و چون که غنایم خیبر زیاد بود تقویت شدند و الله تعالی از هر جهت اونها را تکمیل فرمود. طولی نکشید، کمتر از 2 سال بعد از آن یا 1 سال و اندی از خیبر تا فتح مکه. خیبر اوایل سال 7 بود، فتح مکه نزدیک به اواخر سال 8 بود، ماه رمضان بود. لذا 1 سال و اندی بعد از اون خدای تعالی مکه را فتح فرمود توسط صحابه. این به برکت همین مغانم بود، به برکت همین عطاهایی بود خدا به اونها داد. لذا الله می فرمد و مغانم کثیرة یأخذونها، و غنائم زیادی که اونها میگیرن اون غنائم را. و کان الله عزیزا حکیما، الله عزوجل عزیز است، غالب هست و کارهاش با حکمت است. معنای عزیزا حکیما اینجا چیه؟ ببین خدا غالب هست. اگر خدا در همین حدیبیه دستور میداد که جنگ بشه و میخواست که جنگ بشه، غالب هست. خدا قطعا مسلمانان را بر کفار پیروز میکرد، غلبه میداد. اما حکیما، کار خدا با حکمت است. هیچ کاری بدون حکمت نیست. این که جنگ نشد، درگیری نشد، اتفاقی نیفتاد و صلح شد، قرارداد امضا شد، در این حکمتی هست. مصالحی در این صلح بود، فوائدی در این صلح بود که با جنگ اون فواید و اون مصالح هرگز به دست نمی آمد. اگر جنگ می شد عداوت همچنان بود، دشمنی همچنان بود، مکه فتح می شد، مکه از دست کفار گرفته می شد، ولی مکه فتح می شد، دلها فتح نمی شد. مکه مسخر می شد، قلوب مسخر نمی شد.
حکمت اینه که الله عزوجل نخواست اینجا جنگ بشه، نخواست درگیری بشه، صلح بشه، ولو اینکه صلح به ضرر مسلمانان، اما این صلح عاقبت فتحی شد. با این صلح قلوب فتح شد، دلها مسخر شد، گروه ها به طرف اسلام آمده. این حکمتش. و کان الله عزیزا حکیما. و بعد در ادامه خداوند عزوجل اشاره می فرماید که تنها این یکی نیست، این یکی فتح نیست، فتوحات دیگری در آینده هست. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها. وعده فرموده خداوند با شما غنیمت های زیادی که تأخذونها، شما اونها را میگیرید. از خیبر دیگه غنایم شروع میشه. یک غنیمت بزرگ خیبر بود، یکی که بعد از فتح مکه، متصلا بعد از فتح مکه حنین بود. یعنی خیبر در سال هفتم، حنین در سال هشتم. در حنین و طائف چه غنایم، بالخصوص در حنین چه غنایم زیادی به دست مسلمانان آمد. و مغانم کثیرة تأخذونها و کان الله عزیزا حکیما. وعدکم الله مغانم کثیرة تأخذونها. خداوند وعده فرمود با شما غنیمت های زیادی که شما آنها را میگیرید، اما فعجل لکم هذه، این یکی را برای شما نقد فرمود. این یکی که خیبر هست به صورت تعجیل به شما داد، یعنی به صورت نقد به شما داد. این نقدن این را دریافت کردید، متصل بعد از حدیبیه بود. اما وعده های دیگری زیادی هست. این وعده های زیاد چیه؟ بر اساس قول ابن عباس رضی الله عنهما می فرماید هر چی که بعد از این غنیمت هست، چه در حنین، چه در طائف، چه بعد از اون در فتح ایران و روم و شام و مصر و تمام بلاد، هر چی که غنایم هست شامل همه اونها میشه. هي على ما قال ابن عباس ومجاهد وجمهور المفسرين ما عد الله تعالى للمؤمنين من الغنائم الى يوم القيامه. تا روز قیامت هر چی غنیمت به دست میاد شامل همه میشه. الله میفرماید شما اگر درست جهاد کنید غنایم زیادی برای شما است. اذا الله میفرماید وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها، الله وعده فرمود با شما غنیمت های زیادی که تأخذونها، شما میگیرید آنها را. فعجل لكم هذه، تعجیل فرمود برای شما این یکی را، نقد فرمود برای شما این یکی را. و کف ایدی الناس عنکم، و باز داشت دستهای مردم را از شما. باز داشت بس دستهای مردم را از شما یعنی چه؟ اشاره به چه جریانی هست؟ اهل تفسیر می فرمایند بعد از اینکه آن حضرت صلی الله علیه وسلم به سوی خیبر را افتادند، خیبری ها یهودی بودند، اما دو قبیله از قبایل عرب با اونها حلیف بودند، یکی بنو اسد، یکی بنو غطفان. و خیبری ها تا یک مقدار دلجم بودند که اونها به کمک ما می آیند و اونها جلوی مسلمانان را می گیرند. مسلمانان وقتی که به خیبر می رفتند مسیرشون از نزدیک قبیله بنو غطفان هم بود. بنو غطفان هم حرکت کردند وقتی شنیدند که حلفاء ما، هم پیمانان ما در خطر هستند. اونا هم حرکت کردند، میخواستند راه مسلمانان را ببندند. اگر میبستند و درگیری میشد خدا میدونه که مسلمانان به اونجا میرسیدن یا نمیرسیدن. اما الله عزوجل پشت سر برای اونها مشکلات ایجاد کرد. بعضی میگن اختلافاتی درونشون بود، بعضی میگن سر صداهایی بود که وحشتی در اونها افتاد. اونها برگشتن، شنیدن که از طرف قبیلهشون خیلی سر و صدا می آید. اینهایی که عزم کرده بودن داشتن می آمدند راه را ببندن، اینا برگشتن.
برگشتن توفیق حاصل نشد. همچنین بنو اسد رعبی و وحشتی خدا در میانشان انداخت، اونها هم نتوانستن بیا با مسلمانان بجنگن. لذا هر دو گروه وقتی که جلویشون را خداوند گرفت، اینجا اشاره به اون هست و کف ایدی الناس عنکم، دست مردم را از شما باز داشت. ولتكون آیة للمؤمنین و یهدیکم صراطا مستقیما. این فایدهش، فایده علمیش و فایده ایمانیش برای مسلمانان است که خدا چطور نصرت می کند، خدا چطور اسباب را فراهم می کند که دست دشمنان قطع بشه و قلعه دشمنان سقوط بکند. در همه معرکه ها ولتکون آیة للمؤمنین هست. آیه و نشانات برای مؤمنین زیاد است که مؤمنی میخواد درس بگیره، عبرت بگیره، نکته را بفهمه، خوب میفهمه. لذا الله میفرماید اونها را باز جلوگیری کرد خداوند، ولتکون آیة للمؤمنین، تاکه این نشانی باشد برای مؤمنان، و یهدیکم صراطا مستقیما، و خداوند شما را بر صراط مستقیم هدایت بفرماید، یعنی هدایت را مستمر و دائم داشته باشد. و اخرى لم تقدروا علیها قد احاط الله بها. غیر از این غنیمت های دیگه هستن که شما قادر نیستید بر آنان، هنوز شما اونها را ندیدید، هنوز شما اونها را نیافتید. خداوند احاطهشون کرده، اونها را هم برای شما ذخیره کرده، که اشاره به غنایم بعدی هست. غنایم هنین، غنیمت های در ایران، غنیمت هایی که در روم هست، از بلاد مختلف هست. و کان الله علی کل شیء قدیر. خداوند بر هر چیز قادر است، بر هر چیز توانا هست. اون چیزی که رب توانا انجام میده کسی دیگه نمیتونه انجام بده. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الادبار ثم لا يجدون ولیا ولا نصیرا. اینجا خداوند میفرماید اگر اهل مکه می آمدند، درگیر می شدند، با شما می جنگیدند، اونها قطعا شکست می خوردند، پشت می دادند. چون خدای عزوجل چنان رعبی و چنان وحشتی برای درون اونها ایجاد کرده بود که اونها توان جنگ را نداشتند. اما با وجود این که قطعا اونها شکست میخوردن، باز هم برای حکمت و مصلحتی که قبلا خواندیم، خدای تعالی زمینه جنگ را فراهم نفرمود، بلکه زمینه صلح را فراهم فرمود. لذا گاهی که یه چیز اتفاق میفته، انسان بی خود حسرت نخورد، افسوس نخورد، از طرف خدا هست و خدای تعالی قطعا حکمتی و فلسفه درونش گذاشته. الله می فرماید ولو قاتلكم الذين كفروا، اگر می جنگیدن با شما کسانی که کفر کردند، یعنی اهل مکه، لولوا الادبار، البته پشت می دادند، بر می گرداندن پشت خودشون را، یعنی به شما پشت می دادند. ثم لا یجدون ولیا ولا نصیرا، سپس نمی یافتند هیچ نوع حامی برای خودشان و هیچ نوع یاوری. اونهایی که اعتقاد داشتن که یار و یاور ما هستند، ولی و نصیر ما هستند، آلهه باطله، اونها هرگز اونها را کمک نمی کردند. سنت الله التي قد خلت من قبل، این بیان سنت الله است، بیان عادت الهی و سنت الهی است. نه تنها اینجا، همیشه وقتی که دوستان واقعی خدا با دشمنان بجنگند، دشمنان توانایی جنگیدن را ندارند. سنت الهی است، اون سنتی که قد خلت من قبل از این گذشته. و سنت الهی همیشه درباره دشمنان همینه که دشمن کافر در مقابل مؤمن ضعیف است، ترسو است، رعب و وحشت دارد. ولن تجد لسنت الله تبدیلا، و هرگز شما برای سنت الهی تبدیلی و تغییر نمی‌یابید. امروز هم همین سنت الهی هست،
جابجا نشده، تغییر نشده. در بلادی، در جاهایی که مسلمانان واقعا جهاد میکنند، در اونجا کفار ولو اینکه از نظر جمعیت، از نظر اسلحه، از نظر پیشرفت، از نظر اقتصاد، از هر نظر بهترند، بیشترند، حرف اول را میزنند، اما توان مقابله و مبارزه با مسلمانان را ندارند. این سنت الهی است و این سنت تا قیامت قابل تغییر نیست. و هو الذی کف ایدیهم عنکم و ایدیکم عنهم ببطن مکه من بعد ان اظفرکم علیه. این اشاره به جریانی دارد. در همین حدیبیه یک جریان اتفاق افتاد. اون جریان این بود که وقتی که بعضی از جوانهای خونگرم و احساساتی مکه و مشرکین متوجه شدند که سران ما، سرداران ما دارند عهدنامه امضا می کنند، دارند توافق می نویسند و دارند با مسلمانان صلح می کنند و می خواهند به مسلمانان اجازه بدهند که بیایند اینجا طواف بکنند، سال آینده اینجا بیایند عمره بکنند. این برای اون جوانهای احساساتی و سبکسر قابل تحمل نبود. می گفتند چطور امکان دارد این کسانی که پدران ما را کشتند، برادران ما را کشتند، ما امروز اینها را اجازه بدیم بیان اینجا طواف بکنند؟ بدون اجازه بزرگترهایشون تعدادی از جوانها گفتند ما شب حمله میکنیم، شب حمله میکنیم بر سپاه اسلام، اینها اینجا هستند کاری نمیتونن بکنند. جمع بزرگی، بعضی میگه 70 نفر بودن، بعضی میگه 80 نفر بودن. اینها نیمه شب رفتن اونجایی که چادر صحابه بود، مسلمانان بود، اونجا را رفتن که حمله بکنند. کشیک اون شب و شیفت اون شب مال یک صحابیه که بسیار معروف است، هم در دویدن تند رفتن و هم در تیراندازی، به نام محمد بن سلمه رضی الله تعالی عنه. مال ایشون بود. اینها وقتی که رفتند و صحابه متوجه شدن، بیدار بودند، محمد بن سلمه رضی الله تعالی عنه با تاکتیک این همه اینها را محاصره کرد و همه اینها را بدون کوچکترین خونریزی دستگیر کرد. این جوانهای خام همه دستگیر شدن، خل سلاح شدن، خدمت رسول الله صلی الله علیه وسلم تقدیم شدن. وقتی که دستهایشون بسته بود و خدمت آن حضرت آوردند، آن حضرت صلی الله علیه وسلم میخواستند که حسن نیتی نشان بدند، بدون هیچی، بدون حتی منت اینها را رها کردن، گفتن برین و دوباره از این اشتباهات نکنید. اینها بالاخره شرمنده و خجل برگشتند و این حرکت و این اقدام یک اقدامی بود که به صلح بیشتر کمک کرد. اونا متوجه شدند که اینها دنبال خونریزی نیستند، دنبال کشتن ما نیستند، افراد ما اسیر به دستشون افتادن، میتونستند از اینها هر نوع استفاده بکنن، فشار بیارن بر ما، بکشند. ولی آن حضرت صلی الله علیه و سلم نشان دادن که ما تشنه خون شما نیستیم، ما اینجا آمدیم عبادت ربمون را بکنیم، خانه پروردگار را طواف میخوایم بکنیم. لذا این سبب شد که اونها یه مقداری انعطافشون بیشتر بشه. الله می فرماید و هو الذی کف ایدیهم عنکم و ایدیکم عنهم. الله آن ذاتی هست که باز داشت دستهای آنها را از شما و دستهای شما را از آنان. شما را هم توفیق نداد بکشید، شما فقط اسیرشون بکنید و رها کنید. به بطن مکه، در بطن مکه و در وادی مکه، من بعد ان اظفرکم علیهم، بعد از اینکه خداوند ظفر داد شما را بر اونها، غالب فرمود شما را بر آنان، شما دستگیرشون کردید، ولی خداوند عزوجل دستهای شما را باز داشت. حکمت و خیر در همین بود که خون اونها
توسط شما ریخته نشود. و کان الله بما تعملون بصیرا، الله عزوجل به اعمال شما بینا است. خداوند میداند که شما چه اعمالی انجام میدهید. خب از این آیات، از آیاتی که ما خواندیم مشخص شد که الله عزوجل نمیخواستند و دوست نداشتند و همچنین زمینه را فراهم نکردند که جنگ اتفاق بیفته. خب اینها حتما بندگان خوبی بودند اهل مکه که نخواستند. یه وقتی به ذهن کسی، به دل کسی نیاید که اینها مردمان خوبی بودند. نه، مقتضی جنگ، انگیزه جنگ و عللی که باید جنگ بشه هم بود. خدای تعالی از این به بعد اون علل و مقتضیات جنگ را ذکر می فرماید، یعنی می طلبد باید با اینها بجنگید. اینها کیا هستند؟ اینها اونایی هستند که کفر کردند، شرک کردند، شما را از مسجد الحرام باز داشتند، نگذاشتند شما طواف بکنید، قربانی شما را باز داشتند. اینا همه انگیزه ها و باعثه هایی هست که باید با اینها بجنگیم. اما از یک طرف یک سری موانعی هست، اون موانع را هم خدا ذکر می فرماید. در این آیات هم انگیزه ها ذکر میشه، هم موانع ذکر میشه. موانع اینه که دو نوع افراد در مکه هستند، دو گروه در مکه هستند که به خاطر اونها رب مهربان میخواد که جنگ نشه. یک گروهی مؤمنین و مؤمناتی که ایمان آوردند، قلبشون با خدا است، خدا اونها رو میشناسد، میدوند، شما مسلمانان نمیشناسید. اگر در اثناء جنگ اونها پایمال بشن، اونها له بشن، اونها کشته بشند، بعد از اون وقتی که برای شما مشخص بشه که اینها مؤمن بودند، اینها مسلمان بودند، خب برای شما آسیب بزرگی خواهد بود، برای شما غم بزرگی خواهد بود. به خاطر اونها خدای تعالی نخواست که جنگ بشه. دوم، بعضی از کفار که اونها خودشون هم نمیدونستند، کفار و مشرکینی که در آینده مقدر بود آنها ایمان بیارند، در آینده ایمان نصیب اونها بود، اونها هم در میان اهل مکه بودند، اونها هم شاید کشته می شدند، اونها هم از بین می رفتند. لذا خدای عزوجل می فرماید این مردان مؤمن و زنان مؤمنات اگر نبودند، اگر اینها نبودند در وسط اونها، خب خدا شما را دستور میداد که بجنگید. پس یکی از دلایل جنگ نکردن این بود. آیه را توجه بفرمایید. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام. اول مقتضیات جهاد، اول مقتضی اول هم الذين كفروا، اینها هستند کسانی که کفر کردند، این می طلبد با اینها بجنگیم. مقتضی دوم وصدوكم عن المسجد الحرام، و باز داشتن شما را از مسجد حرام، از ورود به مسجد حرام برای طواف، برای نماز، اینم می طلبد که باید با اینها بجنگیم. مقتضی سوم والهدی معکوفا ان یبلغ محله، این والهدیه عطف بر کم، یعنی صد الهدیه، جلوگیری کرده هدی را. هدی اون قربانی میگند، اون شتری را میگند که قلاده کرده بودن برای قربان کردن در منا. پس باز داشتن اون هدی را که معکوف یعنی نگه داشته شده بود. ان یبلغ محل، این که برسد به محلش. محل یعنی جای حلتش، جای حلالش، جای ذبح و نهرش. جای ذبح و نهرش کجاست؟ منا است. پس اینها همه انگیزه ها و باعثه های چی هستند؟ جنگ و جهاد. اما الان موانع. ولولا رجال مؤمنون و نساء مؤمنات،
اگر نبود مردان مؤمن و زنان مؤمنه‌ای که لم تعلمهم، شما اونها را نمیشناسید و نمیدانید. اگر نبود چی نبود؟ ان تطئوهم، این بدل هست از رجالون. اگر نبودن این مردان از سه جهت، از این جهت که تطئوهم، اونها را زیر پایتون میگیرید، لگدمالشون میکنید. اون وقتی که اونها در وسط جنگ ضایع بشند، کشته بشند، فتصیبکم منهم معرة بغیر علم، به شما میرسد از جانب اونها معره یعنی ضرر، آسیب، ندامت، پشیمانی، بغیر اصل. معره اذیت و آزار را میگن، یعنی اذیت میشید خودتون بغیر علم، چیزی که نمیدونستید، از بیخبری. یعنی این آسیب و این ضرر از کجا به شما وارد میشد؟ از بیخبری، از بغیر علم. لذا این معنی بود لیدخل الله فی رحمته من یشاء. این لیدخل الله میفرمایند که معمول هست برای فعل مقدر کفها. خداوند جنگ را باز داشت، یا اینکه ترکنا العذاب، ما ترک کردیم، نگذاشتیم شما اونها را عذاب بدید، اونها را بکشید. ترکنا القتال لیدخل الله فی رحمته من یشاء، تاکه خداوند داخل بگرداند در رحمت خودش هر کسی را که بخواهد. لو تزیلوا اعاده لبعد العهد است، هنوز جزا ذکر نشده. خداوند میفرماید ولولا رجال مؤمنون و نساء، اگر اینها نبودن چی؟ باز دوباره تکرار فرمود لو تزیلوا، اگر اینها نبودن. تزیلوا یعنی اگر زائل میشدن، از جلوی راه میرفتن کنار. اگر اینها نبودن لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا الیما، البته ما عذاب میدادیم کسانی را که کفر کردن، از آنان عذاب دردناک. اما این عذاب را ترکنا العذاب، عذاب را ترک کردیم به خاطر چی؟ به خاطر همین مؤمنین و مؤمنات ضعیفی که شما اونها را نمیشناسید. اذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمیة، حمیة الجاهلیه. خب در آیه گذشته هم موانع جنگ ذکر شد، هم مقتضیات جنگ. چند تا از مقتضیات جنگ بیان شد، اینا کفارن، اینا از شما را از راه خدا باز داشتن و قربانی ها را هم باز داشتن. حال مقتضی دیگری خدا بیان می فرماد اذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمیه، زمانی که خداوند قرار داد در دل آنها حمیه را. حمیه یعنی تعصب، حمیه یعنی عناد و غرور. چرا باید با کفار بجنگیم؟ چون که در دلشون عناد است، غرور است، انابت و حق طلبی نیست. حمیت الجاهلیه، غرور جاهلیت است، عناد جاهلیت است، تعصب نسبت به دین جاهلیت است. خب این می طلبد که باید بجنگیم و همین در دل مسلمانان بود. اینهایی که اینقدر عناد دارن با ما، اینقدر ما را اذیت کردن، باید بجنگیم باشون. اما خدای عزوجل اطمینان داد، آرامش داد مؤمنین را، صحابه را. فانزل الله سکینته علی رسوله، پس الله نازل فرمود سکینه خودش را، آرامشی که از طرف الله بود، علی رسوله، بر رسولش، و علی المؤمنین، بر مؤمنان، و الزمهم کلمت التقوی، و آنها را ملزم کرد به کلمه تقوا. یعنی بر کلمه تقوا اونها را ملزم فرمود که اونها در این مسیر قرار بگیرن. و کانوا احق بها و اهلها، این گواهی بزرگی هست که خدا کلمه تقوا را برای اونها قرار داد و اونها را ملزم کرد، و این جماعت حقدارترین افراد نسبت به کلمه تقوا هستند. نکته ای که از این آیات میگیریم دقت بفرمایید. خداوند کلمه احق فرمود. احق طلاب عزیز میدانند، علما میدونند که صیغه اسم تفضیل است، یعنی اینها نسبت به بقیه سزاوارترند.
معلوم میشه اگر جماعتی، اگر گروهی نسبت به ایمان، نسبت به تقوا، نسبت به خدا ترسی، نسبت به قرآن حقدارتر بودند، سزاوارتر بودند، خداوند اونها را انتخاب میکرد. خداوند همونهایی را انتخاب کرد برای ایمان آوردن، برای نصرت رسول الله، برای همراهی رسول الله، که اونها از همه حقدارترند، از همه سزاوارترند. از اونها سزاوارتر نیست، پولدارتر از اونها بود. ابو جهل بود، ابو لهب بود، سردارتر بودند، پولدارتر بودند، بظاهر زیباتر و خوشگلتر هم بودند، اما حقدارتر نبودند. حقدارترین افراد، سزاوارترین افراد به گواهی قرآن نسبت به ایمان و نسبت به تقوا همین جماعت هستند. لذا الله می فرما و کانوا احق بها، اینها حقدارتر هستند به تقوا و خدا ترسی و اهلها و اهل این تقوا هستند. لذا این اهلیت مال همین گروه. و کان الله بكل شیء علیما، خداوند به هر چیز علیم هست، عالم هست. خدا میدوند ظرف را، محل را، قلب را، که کدوم قلب ظرف تقوا و محل تقوا است، کدوم قلب ظرف ایمان و محل ایمان است، کدوم قلب محل دین هست. خدا حق را میدوند، خدا عالم الغیب هست و خداوند اینها را انتخاب کرد. پس کسانی را که خدا انتخاب کرده، ای مسلمان، ای کسی که ادعای ایمان و اسلام داری، ادعای محبت پیامبر داری، ادعای ایمان داشتن به خدا داری، جماعتی را که خدا انتخاب کرده و خدا میگوید از نظر من اینها سزاوارترین هستند، این جماعت را بد نگو، زبانت را آلوده نکن به بدگوی اینها، که این زبان در روز قیامت به عذاب خدا گرفتار میشه. اینها را الله میفرماید حق اینها هستند. و کان الله بكل شیء علیم، خدا علیم هست، میدوند که چه کسی سزاوار است، چه کسی ارزش این کار را دارد. هر کسی را بهر کاری ساختند، یکی برای دنیا آفریده شده، یکی برای غرور و تکبر و نخوت، یکی برای دین و ایمان و تقوا و خدا ترسی. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام ان شاء الله آمنین محلقین رؤوسکم و مقصرین. در اینجا شبهه پاسخ داده میشه، سوالی جواب داده میشه. اون شبهه این است که رسول الله صلی الله علیه و سلم در خواب دیدند که خانه خدا را طواف میکنند، عمره میکنند. خواب انبیا حق است و هرچی که در خواب بینند او محقق میشه، اون واقع میشه. حالا سوال این است که این خواب محقق نشد. رسول الله وقتی که آمدن در سال 6 هجری بدون طواف برگشتند، بدون احرام برگشتند. پس این خواب چرا محقق نشد؟ این سوال خود به خود ایجاد میشه و بعضی از منافقین هم اینا مطرح کردند. و پس چرا اون خواب عملی نشد؟ خدای تعالی جواب میده که حاصل جواب و خلاصه جواب اینه که حتما این خواب محقق میشه. ولی آیا خواب در همین سال محقق بشه؟ این که لازم نیست. خواب نبود که امسال اون عرض کنم که توفیق میشه، امسال اون عمر نصیب میشه، بلکه مطلق هست. خداوند هم میفرماید لا تدخلن المسجد الحرام، حتما لام تاکید، نون تاکید به معنی سوگند است، سوگند به ذات من که شما داخل میشید. و سرهایتون را حلق میکنید، سرهایتون را قصر میکنید. بنابراین لازم نیست که فوراً خواب محقق بشه. یک نکته از اینجا میگیریم خدمت شما عرض میکنیم. گاهی بعضی از ماها امروز خواب میبینه، فردا منتظر است که خوابش محقق میشه. این لازم نیست. یه خواب خوبی میبینی،
که معنیش خوبه، شاید در آینده بشه. خواب حضرت یوسف علیه السلام بعد از 40 سال به وقوع می پیونده. امروز خواب دیده، بعد از 40 سال اون خواب عملی میشه. خوابی که رسول الله صلی الله علیه وسلم میبینه بعد از 1 سال و اندی این خواب به وقوع می پیوندد. سال 6 خواب دیدن، سال 7 نصیب شد. پس خوابی که ماها میبینیم، این خواب هم امکان داره که زمان وقوعش نزدیک باشه، چه خطری هست، چه مژده و خوشخبری هست، بشارتی هست. امکان داره که زمان وقوعش نزدیک باشه، امکان داره که زمان وقوعش دیر باشه. بالاخره خداوند پیشا پیش بهت مژده میده که این خواب حتما عملی میشه. لذا اگر خوابی دیدید فقط مطمئن باشید که این خواب یک روزی تعبیرش را خواهید دید، اما دیر و زودش را الله بهتر میدوند. برای بعضی ها زود، برای بعضی ها دیر. لذا الله میفرماید لقد صدق الله رسوله الرؤیا بالحق. بدون شک، به تحقیق، به درستی که خداوند صادق فرمودند، راست فرمودند با رسولش رؤیا را به حق. یعنی اون رؤیای صادقی هست و اون رؤیا صادق از آب در آمد، راست از آب در آمد. چطور؟ لتدخلن المسجد الحرام، حتما داخل می شوید. حتما دو تا تاکید، یا بر اساس گفته بعضی به معنی سوگند، قسم به ذات من شما داخل مسجد حرام می شوید انشاءالله. انشاءالله تعلیق نیست، وقتی خدا می فرماید انشاءالله، وقتی خداوند می فرماید تاکید است. این تاکید حتما. انشاءالله داخل می شوید در آن مسجد حرام آمنین، ایمن داخل می شید. بعضی از اهل تفسیر میگه انشاءالله مربوط به آمنین است، یعنی این که خواب شما محقق بشه، تعبیر بشه، وارد مسجد حرام بشید، هیچ شکی نیست، قسم به ذاتم داخل میشید. اما انشاءالله و آمنین، اگر خدا بخواد ایمن. چرا فرمود انشاءالله و آمنین؟ تا اینکه صحابه به فکر باشه یه وقتی مشرکی خیانت نکنند، دلجم نباشند. به این خاطر به صورت قطع نفرمود. یعنی سال بعد که می آیید، همونطور که در قرارداد نوشته شد، دیگه اسلحه نیارند، فقط با خودشون چی بیارند؟ شمشیر بیارند. 200 نفر هم به عنوان محافظ این لشکر تعیین شده بود، بقیه شمشیرهایشون در میان بود. پس این انشاءالله معنیش اینه که اگر خدا بخواد امنیت، یعنی مواظب باشید. معنیش اینه. محلقین رؤوسکم، در حالی که حلق کننده هستید، یعنی می تراشید سرهایتون را، و مقصرین، و کوتاه میکنید. ببینید کسی که به عمره تشریف میبره، به حج تشریف میبره، بعد از ادای حج یا عمره موهای خودش را یا حلق میکند، از بن میزند، از ته میزند، یا قصر میکند، کوتاه میکند. هر دو اجازه هست. اما مفسرین نوشتن که اول آورد محلقین، دوم آورد و مقصرین، اشاره الى فضل التحلیق من التقصیر. اشاره به این هست که حلق از قصر افضل تره. اونی که اول خدا میارد اون چیه؟ افضل تره. محلقین رؤوسکم مقصرین لا تخافون، یعنی بعد از اینکه وارد شدید و عمره بجا آوردید، بعدا به وقت خروج هم نمی ترسید، یعنی هیچ خوفی برای شما نخواهد. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قریبا.
الله میفرماید خداوند میداند آنچه که شما نمیدانید. حال این هم جواب این شبهه است که چرا همین امسال نشد، عمره امسال نشد. الله میدانه اون چیزی که شما نمیدانید. امسال نشد، حکمتی توش هست. به همین خاطر که دل شما زیق نشه، دلتنگ نشید، خدا یک انعام دیگری به شما داد. خدا چقدر مهربان است، بندگان خودش را هم تسلی میده. فجعل من دون ذلك فتحا قریبا، بغیر از این فتحی که قریب هست، اون فتح قریب بود یعنی فتح خیبر، اون فتح را به شما داد که دل شما آرامش بگیرد. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الله عز وجل اون ذاتی هست که رسولش را فرستاده بالهدى، با هدایت، یعنی سبب هدایت است رسول الله، و دین حق، با دین حق فرستاده که دین حق دین اسلام هست. لیظهره علی الدین کله، تاکه این دین را غالب بگرداند بر همه ادیان. ای لیعلیه علی جنس الدین کله. دین اسلام چگونه غالب هست؟ دین اسلام اولا ناسخ همه ادیان است، از این جهت غالب است. دین اسلام که آمد دیگه دین یهودیت، دین مسیحیت، ادیان دیگه معنا نداره، اونا جز دینهای باطلن، اونا جز خرافات دیگه به حساب میاند. امروز اگر کسی بیاید و بگوید که من اون چیزی که در تورات است به او هم عمل میکنم، او دچار خرافات شده، دچار بدعت شده. پس از این جهت این دین دین غالبی است، اونها را از بین برد. و دیگه از نظر حجت، قبلا خدمت شما عرض کردم، تمام دسیسه ها و نقشه های دشمنان بر علیه اسلام است، بر علیه قرآن هست. با وجود که این همه دسیسه دارند، باز هم اسلام از نظر حجت غالب است، از نظر دلیل و برهان غالب است، از نظر اینکه هر سال هزاران نفر می آیند به طرف اسلام، نه انسانهای عادی که محتاج پول باشند. مسلمانان پول ندارند. بسیاری از کشیش ها، بسیاری از پاپ ها، بسیاری از اساتید دانشگاه، بسیاری از مخترعانشان، دانشمندانشان، این دلیل چی هست؟ دلیل اینه که دین اسلام دین غالبی هست. لیظهره علی الدین کله و کفا بالله شهیدا. خداوند کافی هست از نظر اینکه گواه هست. خداوند گواه هست علی ان ما وعده کائن، آن چیزی که خدا وعده کرده اون میشه. خدا بر این گواهی هم میده. محمد رسول الله، این محمد رسول الله بیان هو الذی ارسل رسوله بالهدى است. خداوند رسول خودش را همراه با هدایت فرستاد. اون رسول کیه؟ کسی فکر بکنه منظور عیسی است، موسی است، پیغمبر دیگه است. نه، هو محمد رسول الله. او محمد صلی الله علیه و سلم که فرستاده و رسول خداست، او را خداوند تعالی فرستاد. بنده خدمت شما عرض کردم که در قرآن کریم 4 جا نام نامی و اسم گرامی حضرت رسول صلی الله علیه و سلم ذکر شده. هر جا یک حکمتی هست، یک نکته‌ای هست و کار حکیم خالی از حکمت نیست. اینجا چرا محمد رسول الله گفتند؟ هر جا با رسول و با نبی و با القاب دیگر الله عزوجل ایشون را یاد میکنند. علما میفرمایند دلیلش اینه که وقتی که در صلح حدیبیه معاهده را میبستند، قرارداد را میبستند، کاتب و نویسنده سیدنا علی ابن ابی طالب کرم الله وجهه بودند
و از طرف مشرکان سهیل ابن عمرو که اون وقت هنوز ایمان نیاورده بود ایشون بودن. وقتی که عهدنامه را سیدنا علی نوشته کرده هذا ما عاهد علیه محمد رسول الله و قریش مکه، این عهدنامه ای هست، این صلحنامه ای هست، این توافق نامه ای هست که بر این توافق کردن محمد رسول الله و قریش مکه. اون گفت که چرا محمد رسول الله نوشتی؟ بنویس محمد ابن عبدالله. چرا؟ گفت ما ایشون را به عنوان رسول الله قبول نداریم. اگر به عنوان رسول الله قبول داشتیم که بین من و شما اختلاف نبود، ما مانع شما نمی شدیم، جلوگیر شما نمی شدیم، این همه جنگ ها نمی کردیم. چون ما به عنوان رسول خدا قبول نداریم باید پاک کنیم. اینجا بود که بر سیدنا علی سنگین تمام شد. سیدنا علی سوگند یاد کرد که من چیزی که نوشتم پاک نمی کنم. سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه احساساتی شد و از بس که ناراحت شد خدمت شما عرض کردم میرفت خدمت ابوبکر صدیق، بقیه صحابه، مثل شیر میغورید که مگر ما بر حق نیستیم؟ چرا ما بخواست اونها عمل بکنیم؟ ما چه ضعفی داریم؟ اما آن حضرت صلی الله علیه و سلم فرمودند که چون آن حضرت مصمم بودند که این صلح بشه، این قرارداد و این توافق بشه، آن حضرت فرمودند پاک کنید. من هم رسول خدا هستم، هم فرزند عبدالله هستم، من هم محمد ابن عبدالله هستم، هم محمد رسول الله هستم، اشکال نداره پاک کنید. حضرت علی پاک نکرد، گفت به من نشان بده کجاست، من خودم همونجا خط میکشم. به آن حضرت همون کلمه را نشان دادن، کلمه رسول الله را، آن حضرت خودش پاکش کرد و خود آن حضرت با دست مبارکش اون جمله را دور کرد و گفت ابن عبدالله بنویسید. لذا مفسرین نوشتند چون که اونها محمد رسول الله را برداشت نکردند، تحمل نکردند روی یک برگه ای که اون برگه موقتی بود، یک عهدنامه بود، یک قرارداد بود، لذا الله عزوجل جایگزین آن به جای آن در این سوره آوردن. محمد رسول الله فرمودن که تا قیامت قرائت میشه، تا قیامت تلاوت میشه، در نماز و بیرون نماز و هر جا. این در عوض اون جمله بود، از اونجا پاک شد، اینجا ثبت شد. لذا الله می فرماید محمد رسول الله، اون پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم است، اون محمدی که رسول خداست، فرستاده خداست. و بعد از این الله عزوجل در کنار رسول الله که رسول الله را تعریف کردند و دینش را که فرمودند دینش بر همه ادیان غلبه می کند بیان فرمودند، حال شاگردان آن حضرت را تعریف می کند. سبحان الله، با چه کلمات زیبایی. الله می فرماید والذین معه اشداء علی الكفار رحماء بینهم، کسانی که با او همراه هستند، معیت رسول الله را دارند، همراهی رسول الله را دارند. بعضی گفتند که مراد از معه یعنی در حدیبیه همراه هستند، اما جمهور معتقدند که معه مطلق است، در حدیبیه نیست. والذین معه، کسانی که همراه با رسول الله هستند در هر جا، در همه میادین، تمام صحابه را شامل میشه، تنها این 1500 نفر را شامل نمیشه. قال الجمهور جمیع اصحابه صلی الله علیه و سلم و رضی الله عنهم. روح المعانی تفسیر قرطبی هم میگه و کون الصفات فی جملت اصحاب النبی هو الاشبه. صحیحتر، درستتر اینه که همه صحابه مراد باشند. والذین معه عام هست، کسانی که با او هستند دارای چند صفت هستند. یک،
اشداء علی الکفار، بر کفار سختند. ای غلاظ علیهم، بر کفار غلیظند، تندند، شدیدند. به قول بعضی کالاسد علی فریسته، اسد چطور، شیر چطور بر شکارش حمله می کند، اونها در مقابل کفار همچنین. همینجا خواندیم در داستان وقتی که کفار می آمدن و اون شرایط را مطرح می کردند، صحابه بیتاب بودند، مثل شیر می خواست حمله بکنند، ناراحت بودند. لذا اشداء علی الکفار. اما در میان خود فیما بینهم رحماء بینهم، با هم دیگه چی بودند؟ رحماء، مهربان، با هم دیگه محبت داشتند. خوب گوش کن، این گواهی قرآن هست. قرآن و خدا میگه که صحابه با هم محبت داشتند. صحابه و اهل بیت همه صحابی بودند، اهل بیت هم صحابی هستند، صحابه هم صحابی هستند. اینا با هم محبت داشتند. تاریخ مثلا تاریخ میگه با هم محبت نداشتند. الان حرف قرآن را قبول کنیم یا حرف تاریخ را؟ قرآن. رحماء بینهم. پس اون روایتی که میخواد اثبات بکند که اینها با هم دشمن بودند، اون دروغه. اونی که بالاخره عداوت و دشمنی اینها را نشان میده، اون دروغه. خب بعضی جنگ ها مثل جنگ جمل، جنگ صفین یا صفین، این جنگ ها بود، شکی تو این جنگ ها نیست. این جنگ ها را چه کسانی در واقع آتش جنگ ها را روشن کردن؟ منافقین. در دو طرف قرار دادن، به جان هم انداختن. صحابه هیچ یکی نمیخواستن که همین جنگ ها بشن. اگر میخواید حقیقت این جنگ ها را بدانید، کسانی که در این جنگ ها شهید شدند مثل طلحه، مثل زبیر، به گواهی سیدنا علی رضی الله تعالی عنه که به قاتل این صحابی بزرگوار بشارت جهنم داد و گفت که خوشخبری داد که من کشتم. طلحه را گفت که به شما مژده جهنم باد. تو صحابی رسول الله را که از عشره مبشره است کشتی و افتخار میکنی. در همین جنگ ها با وجود که جنگ بود نخواستن صحابه جنگ بشه. وقتی که رومی ها قصد تعرض داشتن، سیدنا معاویه رضی الله تعالی عنه اعلام میکنه به شاه روم که اگر چنین قصدی و نظری داری، اولین کسی که به عنوان سرباز علی با تو می جنگد معاویه خواهد بود. من به عنوان سرباز علی در صف مقدم خواهم بود. در همین جنگ سیدنا علی وقتی که میخواند شتر عایشه را بیارن، توصیه میکند و کلمه ام المؤمنین را میگه ببینید ام المؤمنین اذیت نشه. اینها با هم عداوت نداشتند، اختلاف داشتند. دو تا برادر با هم اختلاف داشتند، اختلاف اجتهادی داشتند. در این اختلاف داشتند که آیا اول خلافت و آیا اول بیعت، یا اینکه اول قصاص از قاتلان عثمان رضی الله تعالی. سیدنا علی گفت اول باید حکومت تثبیت بشه و حق هم با ایشون بود. بقیه بر خطا اجتهادی بودن، اختلاف در مسئله با هم داشتند اما بغض نداشتند، محبت داشتند. کسی بیاد از این جریانات بغض را ثابت بکنه، پس آیه قرآن را چه توجیه میکنه؟ قرآن همه را میگه با هم چی بودند؟ رحماء بینهم، با هم دیگه مهربان بودند. و در ادامه اوصاف صحابه را میفرماید. الله میفرماید تراهم رکعا سجدا. این اشاره به کثرت نماز صحابه هست. صحابه زیاد نماز میخواندند. یک مؤمن عاشق الله زیاد نماز میخواند، خودش را خسته میکند از نماز خواندن. تراهم، آنها را میبینی رکعا، رکوع کننده هستند، سجدا، سجده کننده هستند. این همه نماز، این همه رکوع، این همه سجده، این همه جهاد برای چی هست؟ الله تعالی اینجا شهادت میده بر اخلاص صحابه، گواهی بر للهیت و اخلاصشون هست. یبتغون فضلا من الله و رضوانا،
آنها می طلبند فضلی از جانب الله و رضوانا و رضای الله. کفا بذلک شرفا، این شرف برای صحابه بسه. خدای احکم الحاکمین گواهی میده که اونها دنبال فضل خدا و رضای خدا هستند، طالب رضای مولا هستند، دیگه هیچ شرفی از این بالاتر نیست. سیماهم فی وجوههم من اثر السجود. این عرض کنم که بیان علامت قرب و محبوبیت است. اینقدر محبوب خداست که سیماهم، سیمای اونها، علامت اونها، فی وجوههم، بر چهرهایشون هست، من اثر السجود، از اثر سجده. از اثر سجده بر چهرهشان چی هست؟ عرض کنم که بر اثر سجده بر چهرهشان یک سیمایی هست. این سیما در واقع نوری هست. توضیح سیما، نوری هست که خدای تعالی به برکت کثرت عبادت و کثرت سجده در چهره ایجاد کرده. چنان نوری هست که وقتی که شما اون نور را ببینید، از دیدن این نور خوشتون بیاد، لذت ببرید. و چنان نوری هست که وقتی که شما ببینید اون را به یاد خدا بیفتید. همین که آمده که علامت مردان خدا، اولیاء خدا، اینی که وقتی اونها را میبینی به یاد خدا میفتی. چنان نوری هست. پس ببین، مراد از سیما نور هست. مراد از سیما اثر سجده نیست، اثر سنگ و مهر و زمین نیست. بعضی ها فکر میکنن همین سیاهی که اینجا روی پیشانی هست این را میگن سیما. لذا بعضی میخوان این سیما را داشته باشه. هر کسی میتونه این سیما را داشته باشه. برو تا نیم ساعت روی سنگ بمال، بعد از اون سیاه میشه. این نیست. اگر این بود اون وقت گفته میشد سیماهم فی جباههم. این سیما روی چیه؟ روی پیشانی است. اما فرمود سیماهم فی وجوههم. این سیما کجاست؟ چهره هست. در حدیث شریف می آید که به برکت کثرت عبادت و کثرت سجود خدای عزوجل یک نوری در چهره عابد و انسان مخلص پیدا می کند که با اون نور دوست داشتنی میشه. پس اون نور مراد هست، اون سیما مراد هست، اونی که در کل چهره هست. اونی که عرض کردم وقتی که اون سیما را ببینی، اون نور را ببینی، بیاد خدا میفتی. پس الله می فرماید سیماهم فی وجوههم من اثر السجود. علائم این جماعت و علامت این گروه، علامت قرب، علامت محبوبیت، علامت عبادت در چهره هایشون است از اثر سجود که خداوند اون نور را پیدا فرمود. ذالک مثلهم فی التورات. بعد از این که خداوند این وصف را برای صحابه بیان فرمود، می فرماید این وصفشون در تورات است. در تورات اینجور آمده. و مثلهم فی الانجیل، اما در انجیل جوری دیگه آمده، طوری دیگه آمده. بنابر قول اکثر اینجا توقف است. ذالک مثلهم فی التورات. بعض جمله و مثلهم فی الانجیل کزرع اخرج شطأه، اون مثال بعدی تو انجیل آمده. بعض اینطور میخوانن ذالک مثلهم فی التورات و مثلهم فی الانجیل. نه، بنابر قول راجح این درست نیست. چرا؟ اگر فی الانجیل عطف بود بر تورات، اون وقت مثل را نمی آوردن. اینطور میخواندیم ذالک مثلهم فی التورات و الانجیل. این مثال اونهاست در تورات و انجیل، این وصف اونهاست در تورات و انجیل. اما این وصف اونهاست در تورات بس. اینجا توقف بکن. و مثلهم فی الانجیل، خدای عزوجل صفتی که در انجیل بیان فرموده برای یاران نبی خاتم النبیین رسول الله صلی الله علیه وسلم، اون را اینجا بیان فرموده. کزرع اخرج شطأه فآزره.
مثل یک زرعی، مثل یک کشتی، زراعتی که اخرج شطأه، ابتدا چیش را بیرون میکنه؟ جوانه اش را. وقتی که بذر را تو زمین بندازی، اول ابتدا یک جوانه کوچولوی از زمین بیرون میاد. فآزره، او را تقویت میکند. او را که تقویت کند، خداوند تقویتش بکنه. فاستغلظ، او زخیم میشه، کلفت میشه. فاستوى على سوقه، او بر ساقش میسته، چنان قد میکشه، چنان بلند میشه، بزرگ میشه، مثل قد انسان. یعجب الزراع، که کشاورز را، زارعین را، کشاورزان را خوشحال میکنه. او را وقتی که میبینه خوش میشه، میپسنده او را. ببینید این را کشاورز خوب میدوند که روز اول وقتی که بذر را میندازد، مدتی میگذرد، بذر تازه از زمین میاد بیرون، خوش میشه، مقداری بزرگ میشه، آخر وقتی به اندازه قد میشه، وقتی دروش میرسه چقدر خوشه، احساس میکنه دیگه جیبم پر پول میشه، اون دیگه خوشیش حدی ندارد. لذا الله عزوجل این مثال را برای اصحاب و یاران آن حضرت صلی الله علیه و سلم بیان فرمودن. چطور؟ علامه آلوسی نوشته که هو مثل ضربه الله للصحابه، این مثالی هست که خداوند برای صحابه بیان فرمودند. والمعنى از کنم ببخشید، ضربه الله للصحابه بدأ الاسلام ثم كثروا واستحكموا، آغاز اسلام اونا خیلی در اقلیت بودن، در اندک بودن، بعدم بیشتر شدن، مستحکم شدن، قوی شدن. فترقى امرهم یوما فیوما، امر اونها، معامله اونها روز بروز به پیش میرفت. بحیث اعجب الناس، به صورتی که رسول الله صلی الله علیه وسلم که کشتکار بود، زارع بود، کشاورز بود، رسول الله را خیلی خوشحال کرد. بالخصوص وقتی که در حجة الوداع در عرفات آخرین ملاقات با همه بود، با جمع بود، همه را خطاب کرد رسول اکرم صلی الله علیه وسلم. آن حضرت یک خرسندی خاصی داشتند، جماعتی بود که صدا تا آخر نمی رسید، از بس زیاد بودند. فرمود که آیا پیام خدا را به شما دادم یا نه؟ همه گفتم بله یا رسول الله. 3 بار الله را شاهد گرفت، اللهم اشهد، اللهم اشهد. لذا این همون روزی بود که دیگه این کاشت و این زراعت به اوج و به کمال رسیده بود. پس الله عزوجل مثال بیان می فرماید صحابه را که در انجیل اینطور مثال اصحاب و یاران نبی خاتم آمده که ابتدا مثل جوانه یک نفر، ابتدا یک ابوبکره، از بچه ها سیدنا علیه، از زنان خدیجه هست. کم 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 ابوبکر میره دعوت میده. ابتدا هر چی که مسلمان شدن به برکت دعوت ابوبکر بود. عثمان را میاره، عبدالرحمن بن عوف را میاره، بقیه را میاره، یک به یک میاره، مسلمان میشن. لذا فآزره، تقویت میکنه، فاستغلظ، زخیم میشه، فاستوى على سوقه، بر ساقش میسته. یعجب الزراع، که زارعین را، کشاورزان را، زحمتکشان را خوشحال میکنه. لیغیظ بهم الکفار، این لام لام عاقبته، برای این دعوت ندادن که کفار به غیظ بیفتند، نه، برای این دعوت دادن که کفار هم مسلمان بشند. اما این لام لام عاقبت و نتیجه میشه که کفار از این غیظ میشه. کفار از این چی میشه؟ وقتی که این جماعت پاکان را ببیند عصبانی میشه، به خشم و غیظ میفته.
حضرت امام مالک رحمه الله می فرماید این آیه فقط درباره اونهایی که با اصحاب رسول الله در ابتدا دشمنی داشتند و روز به روز امر صحابه به پیش میرفت و ترقی میکرد، فقط درباره اونها نیست. اونها تنها عصبانی نشدند، هر کسی که در دل او کوچکترین غیظی از اصحاب رسول الله باشد، بغضی از اصحاب رسول الله باشد، مصداق این آیه هست. این آیه همچون تیری قلبش را هدف قرار میده. قال مالک رحمه الله من اصبح من الناس في قلبه غیظ من اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم، هر کسی در قلبش غیظی باشه، بغضی باشه نسبت به صحابه رسول الله، فقط اصابته هذه الآیه، این آیه چی هست؟ او را هدف قرار میده، میخورد به قلبش. لذا الله می فرماید یعجب الزراع لیغیظ بهم الکفار، تا که به غیظ و به خشم در بیاورد کفار را. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم، وعده فرموده الله با آنهایی که ایمان آوردند و عمل صالح انجام دادند. منهم، این من مؤکده هست، من تأکید می کند. الله وعده فرموده یعنی با آنها، هم بیان آمنو و عمل صالحات هست، هم تأکیده. خدا با اون صحابه وعده کرده، خدا با یاران رسول الله صلی الله علیه و سلم وعده کرده. چه وعده ای؟ مغفرتا و اجرا عظیما. الله وعده مغفرت فرموده و وعده اجر عظیم را فرموده، اجر و پاداش بسیار عظیمی خدا به اینها عنایت می فرماید. خب این بود سوره مبارکه فتح که در این سوره فتح را و جریان حدیبیه را و اینکه اون خواب محقق شد و تعبیر شد خواندیم و ضمناً ذکر و یاد اصحاب و یاران رسول اکرم صلی الله علیه وسلم. میرسیم به سوره مبارکه حجرات.